به نام خالق هستی. چه کسی پول مرا برداشت؟ فصل اول، بخش 1. بخش اول، در چه زمینه‌ای باید سرمایه گذاری کرد؟ آموزش سرمایه گذاری برای شما به همان خوبی مشاوره های سرمایه گذاری است که دریافت می کنید. از یک فروشنده بپرسید: اگر می خواهید سرمایه گذار خوبی باشید، تفاوت بین صدای فروشنده حراجی و صدای مشاور سرمایه گذاری را بیاموزید. من $10,000 پول دارم. به نظر شما در چه زمینه سرمایه گذاری کنم؟ همانطور که در مقدمه ذکر کردم، برای مدت سالها واقعا نمیدانستم چطور به این سوال پاسخ دهم. اولین پاسخهای من مبهم و نامربوط بود. دلیل پاسخ ندادن به این سوال ساده در حقیقت ساده نبودن جواب مناسب است. این واقعیتی است که همه ما متفاوتیم و از زندگی‌های متفاوتی آمده ایم و رویاهای متفاوتی داریم. حتی از نظر احساسی هم متفاوت خلق شده ایم. پس زمینه متفاوت مالی و تحمل ریسک مالی مختلفی داریم. به عبارت دیگر، کاری که من با $10,000 انجام می دهم دقیقاً کاری نیست که شما می کنید. در حقیقت کاری که 10 سال پیش با $10,000 انجام دادم، امروز نمی توانم همان کار را انجام دهم. همانطور که انیشتین میگوید همه چیز نسبی است. در نهایت بعد از شنیدن این سوال به دفعات جواب مناسب را پیدا کردم. امروز اگر این سوال را از من بپرسند جواب میدهم: اگر نمیدانید با پولتان چه کار کنید، آن را در بانک بگذارید و به کسی نگویید پولی برای سرمایه گذاری دارید. دلیل این پاسخ من این است که اگر نمی توانید با پولتان چه کار کنید، میلیون ها نفر هستند که می دانند چه کنند. وقتی پای پول وسط باشد، هر کسی نظری دارد و پیشنهاد می دهد که با پولتان چه کاری می توانید انجام دهید. مشکل مشاوره ها. مشکل این است که همه مشورت ها خوب نیستند. در سقوط اخیر بازار سهام، میلیون ها نفر حدود میلیاردها دلار از دست دادند. آن هم به خاطر مشورت گرفتن از کسانی که خود را متخصصین مالی می نامیدند. متاسفانه هنوز هم این افراد به سایرین مشورت داده و مردم هم به حرف آنها گوش می دهند. در طی برخی از بدترین سقوط‌های بازار سهام در تاریخ دنیا، متخصصین مالی از مردم خواسته بودند تا پولشان را در بازار نگه دارند. آنها به جای فروش سهام اصرار بر خرید داشتند و خیلی از افراد با ادامه خرید به عمق ورشکستگی فرو رفتند. یک اصطلاح قدیمی وجود دارد که میگوید وقتی یک راننده تاکسی اطلاعات محرمانه بازار را فاش می‌کند، موقع فروش است. شاید این عبارت باید بین تمام مشاوران مالی رایج شود. صدای عقل سلیم. در طی جنون توسعه عظیم بین سالهای 1995 و اوایل 2000، معروفترین افراد موفق آلن، رئیس صندوق ذخیره فدرال، و وارون بافت بودند که بزرگترین سرمایه گذاران جهان شناخته می شدند. آقای آلن درباره وفور نامعقول هشدار داد و آقای بافت به سادگی از بازار سهام کناره‌گیری کرد. در مدت توسعه عظیم و ورشکستگی اسم وارون بافت اغلب به عنوان سرمایه گذار باهوش به میان می آمد.
آنها از اسم ایشان به عنوان نماد قدرت و صاحب نظر بودن برای ورود به بازار سهام یاد می کردند. مشاوران مالی دائما می گفتند وارون بافت این، وارون بافت آن. وقتی اسم وارون بافت به میان می آمد، مردم پول بیشتری روانه بازار می کردند، در حالی که مشاوران به سرمایه گذاران وفادارشان نمی گفتند که وارون بافت اصلا در بازار سهام مشارکت ندارد. در یک مصاحبه به نام پیشگویی همه چیز در مجله فورچون سال 2002 آقای بافت گفت من اولین سهام خود را 60 سال قبل خریداری کردم. 50 سال از آن مدت برای خرید سهام رایج و معمول جذاب بود، اما 10 سال است که نتوانستم هیچ چیز جذابی پیدا کنم. یکی از دلایل او برای توقف خرید سهام ساده بود. در این 10 سال تا سال 2002 آن بود که سهام خیلی گران بود. برایم جالب بود که بزرگترین سرمایه گذاران جهان نمی توانند چیزی برای سرمایه گذاری پیدا کنند، در حالی که میلیون ها نفر از تازه واردان دنیای سرمایه گذاری و مشاوران آنها این کار را کردند. انتقاد از سرمایه گذاران بزرگ جهان. در ادامه مقاله آمده بود که در دوران توسعه عظیم خیلی از متخصصین مالی و نشریات محترم از آقای بافت برای حضور نداشتن در بازار انتقاد کردند. یکی از این متخصصان هری نیوتن و بعد از آن ناشر مجله تکنولوژی اینوستر نوشت وارون بافت باید ابراز تأسف کند. چطور او انقلاب‌های سیلیکون، بیسیم، DSL، کابل و بایوتک، فناوری زیستی را از دست داده است. 1 ماه بعد بازار فناوری از هم پاشید و میلیاردها دلار از پول سرمایه گذارانش را نابود کرد. به نظر شما امروز چه کسی باید ابراز تأسف کند؟ یادداشت من به عنوان کسی که اغلب در گروه‌های موسوم به متخصصین مالی حضور دارم، آگاهی شما از یادداشت‌هایم مهم میباشد. اخیراً تلفنی از یک دلال سهام در بالتیمور مریلند داشتم. او گفت به تازگی کتاب سوم من راهنمایی پدر پولدار برای سرمایه گذاری را خوانده است. به شما بابت پیشگویی سقوط بازار سال 2000 تبریک میگویم. آرزو داشتم قبل از سقوط بازار از مشتریهایم میخواستم تا این کتاب را بخوانند، اما من باور ندارم که این سقوط را پیشگویی کرده باشم. فقط به سادگی از آن آگاه بودم. بهترین پیمان با یادداشتم در خود آن یافت نمی شود، بلکه در یادداشت‌های خوانندگانم از داستان‌های موفقیت پدر پولدار وجود دارد. این کتاب پر از داستان‌های افراد روزمره‌ای است که بهترین استراتژی مالی را وقتی میلیون‌ها نفر میلیاردها دلار در بازار سهام از دست دادند پیاده کردند. بنابراین به جای انتشار موفقیت مالی من که در دوره سقوط بازار کمی خوب به نظر می رسید، باید نتایج برآورد شده از موفقیت خوانندگانم منتشر شود. پاسخ به سوال: برای موفقیت مالی مشاوره بسیار سخت است. خیلی اوقات آرزو می کنم ای کاش فرصت بیشتری برای بهترین جواب این سوال داشتم. با $10,000 چه کار کنم؟ بعد از سالها پاسخ ندادن به این سوال تصمیم گرفتم اینجا در کتاب چه کسی پول مرا برداشت به آن بپردازم. دلیل نگارش این کتاب دادن پاسخی ساده به سوال است، چون این پرسش خیلی مهم می باشد. قیمت یک مشاوره بد چقدر است؟
چند سال پیش در تاکسی به سمت فرودگاه در حرکت بودم. یک متخصص مالی در برنامه رادیویی پیشنهاداتی برای سرمایه گذاری مطرح می کرد. اکنون زمان برگشت به بازار سهام فرا رسیده است. مجری برنامه رادیویی پرسید: چرا این را می گویید؟ چون تمام چراغ‌ها سبز است. این بازار به رشد رسیده است. پس از آن به سخنرانی شدیداللحن و بی‌معنی خودش برگشت و راجع به بازار سهام چیزهایی گفت که ما دائما شنیده ایم، چه قبل از سقوط بازار و چه در طی آن و چه بعد از سقوط. از پنجره تاکسی بیرون را تماشا می کردم و به صحبت‌های متخصص مالی گوش می دادم تا اینکه مجری برنامه را دست گرفت. خب بگذارید خطهای تلفن را باز کنیم و هر کدام از شما که سوالی دارد پاسخگوی آن باشیم. اولین شنونده گفت: من 78 سال سن دارم و همسرم 75 سال. چند سال پیش فکر کردیم سهام بازنشستگی خوبی داریم. حدود $1,000,000 در سهام متقابل سرمایه گذاری کردیم. چه عالی! بله، ولی این موضوع مربوط به چند سال پیش است. متخصص مالی پرسید: اکنون چقدر سرمایه دارید؟ خب مشکل همین جاست. وقتی بازار سهام شروع به سقوط کرد، از مشاور مالیم خواستم تا کمکم کند و او چه گفت؟ تقریباً حرفهای مهمان برنامه شما را میزد. او میگفت بازار به زودی به حالت عادی برمیگردد. یک سری اصطلاحات کوچک باعث این شرایط شده است که البته به نفع شما می باشد. او هیچ وقت به ما نگفت بازار سقوط کرده. در حقیقت هیچگاه به ما نگفت بازار بدتر خواهد شد و این سهام متقابل اصلاً مطمئن نیست. در عوض از ما خواست تا به سرمایه گذاری طولانی مدت ادامه بدهیم و خرید و تنوع در سرمایه گذاری را قطع نکنیم. شما چه کردید؟ با اطمینان هر کاری که او گفت انجام دادیم. البته نظاره‌گر سقوط بیشتر بازار هم بودیم. هرچه قیمت‌ها پایین تر می آمد، او از ما می خواست سهام بیشتری بخریم چون ارزان است و شما بیشتر خرید کردید. بله، همینطور است. ولی بازار سهام همچنان در حال سقوط بود و ما دائما با او تماس می گرفتیم. چند ماه بعد او دیگر جواب تماس‌های ما را نمی‌داد. بعداً به ما گفتند او شرکت بازرگانی را ترک کرده و در نتیجه سراغ کس دیگری رفتیم. به هر حال وقتی نامه شرکت بازرگانی را خواندیم آشفته شدیم. نمی‌توانستم ببینم پولی که به سختی در یک عمر تلاش به دست آورده بودم به خاطر سقوط بازار از بین رفته بود. دیگر قادر به کار کردن نیستم و برای همین هم در حال حاضر خیلی نگران شرایط خودمان هستم. مجری پرسید: خب چقدر پول از دست داده ای؟ بعد از اینکه تلفن‌هایمان بی پاسخ ماند، ما هم تمام سهام متقابل را فروختیم. من و همسرم به این نتیجه رسیدیم بهتر از پولمان را به طور نقدی نگه داریم که کل مبلغ آن $350,000 بود و اکنون در بانک سپرده شده است. این خوب است. حداقل شما پول نقد دارید. $350,000 مبلغ کمی نیست. خب مشکل این است که سود سپرده بانک سالیانه 1% می باشد، یعنی $3,500 به ازای $350,000. با وجود تأمین اجتماعی و بیمه درمانی زندگی کردن با این مقدار پول خیلی سخت است. می ترسم مجبور شویم از پسندازمان استفاده کنیم. اگر این اتفاق بیفتد در بدترین شرایط مالی قرار خواهیم گرفت. پیشنهاد شما چیست؟ متخصص مالی از آنها پرسید: آیا خانه دارند؟ بله، اما لطفاً از ما نخواهید که آن را هم بفروشیم. این تنها چیزی است که داریم. البته قیمت آن $120,000 است و $80,000 رهن آن است.
وقتی نرخ سود کم شد، مبلغی از پول خانه را به سرمایه اولیه اضافه کردیم. مجری پرسید با پول خانه چه کردید؟ تمام شد. تمام آن را خرج کردیم. برای همین هم از شما مشورت می خواهم. مجری از متخصص برنامه خواست تا به این زوج پیشنهادی دهد. خب، اول از همه شما نباید سهامتان را می فروختید. همانطور که گفتم بازار در حال برگشت به شرایط مساعد است، ولی دائما در حال افت بود. اگر در سن و سال من بودید می ترسیدید که مبلغ بیشتری از دست دهید. بله میدانم، ولی الان به حرف من گوش دهید. همیشه باید سرمایه گذاری طولانی مدت داشته باشید. بخرید و سهام را نگه دارید. البته تنوع را هم فراموش نکنید. بازار افت می کند ولی همواره برخواهد گشت، مثل الان. بنابراین اکنون این زوج چه کند؟ الان زمان برگشت به بازار است. همانطور که گفتم شرایط در حال بهبود است. همیشه به خاطر داشته باشید در طی 40 سال گذشته بازار سهام به طور میانگین هر ساله 9% رشد می کند. مجری پرسید آیا مطمئنید که اکنون زمان برگشت به بازار است؟ درست است. قبل از اینکه آینده را از دست دهید وارد بازار شوید. مجری برنامه به مرد 78 ساله گفت این پیشنهاد عالی است. مرسی از تماس شما. تلفن بعدی لطفاً. تاکسی به فرودگاه رسید. خون من هم به جوش آمده بود. چطور این پیشنهادهای قدیمی را می‌دهند؟ چطور می‌خواهند بهایش را بپردازند؟ چطور شب می‌توانند بخوابند؟ تا نزدیکی گیت با خودم غرغر می‌کردم. در حالی که منتظر سوار شدن بودم، تیتری از یک روزنامه دورانداخته را خواندم که نوشته بود سرمایه گذاران روانه بازار املاک شدند. آرام سرم را تکان دادم و با خودم گفتم از یک رشد ورشکستگی به یک رشد و ورشکستگی دیگر. مشاوره های قدیمی مشابه. وقتی هواپیما از ترمینال دور می شد با خود یادآوری کردم وقتی اولین سرمایه گذاری را انجام دادم چه اطلاعات کمی راجع به سرمایه گذاری داشتم. ذهنم به سال 1965 رفت. در سن 18 سالگی اولین سهام متقابل خود را خریدم. تمام چیزی که می دانستم این بود که سهام متقابل مربوط به وال استریت بود است و سرمایه گذاری در وال استریت در آن زمان به نظر ایدئال می آمد. من در آکادمی بازرگانی دریایی آمریکا در نیویورک مشغول تحصیل بودم. در این آکادمی دانشجویان می آموختند افسر کشتی باری، نفتکش، کشتی مسافربری و سایر کشتی‌های بازرگانی شوند. در آنجا باید یونیفرم نظامی می پوشیدیم. کفش‌هایمان را واکس می زدیم و تا کلاس قدم رو می رفتیم. از آنجایی که من اهل هوایی بودم و تمام چیزی که می پوشیدم تیشرت و شلوارک بود، سازگاری با زندگی جدید برایم سخت بود. پاییز رسیده بود و برگ‌ها به رنگ‌های خیلی زیبایی در آمده بودند و من آماده می شدم تا اولین زمستان عمرم را تجربه کنم. یک روز نامه دریافت کردم مبنی بر اینکه آقای کارلینگ می‌خواهد من را ملاقات کند. آقای کارلینگ را نمی شناختم، اما وقتی دانشجوی سال اول نیروی دریایی و در دانشکده باشید یاد می‌گیرید که بدون معطلی و هر نوع پرسشی هرچه از شما می‌خواستند را باید انجام دهید. آقای کارلینگ که پشت میز نشسته بود و چهره خندانی داشت گفت وقتی جوان هستی باید سرمایه گذاری را شروع کنی. همیشه راز سرمایه گذاران بزرگ را به خاطر داشته باش. خریداری کن و نگهدار و سرمایه گذاری طولانی مدت انجام بده. اجازه بده پولت
رشد کند. فراموش نکن که باهوش باشی و تنوع در سرمایه گذاری را حفظ کنی. در برابر این پیشنهاد سری تکان دادم و گفتم بله قربان. اگرچه حقیقتا نمیدانستم چه میگوید، ولی بعد از 4 ماه در آکادمی آموخته بودم چطور راست بایستم و بگویم بله قربان. آقای کارلین دانش آموخته آکادمی بود. کشتیرانی را کنار گذاشته و وارد برنامه‌ریزی‌های مالی شده بود، اما میدانست ما دانشجویان تازه وارد به چه جهنمی می رویم. به صحبت کردن ادامه داد. من هم به جای بله قربان گفتن باید میپرسیدم چطور وقتی او دانشجوی بازرگانی دریایی نیست توانسته وارد محوطه دانشگاه شود. همچنین میخواستم بپرسم من را از کجا شناخته است. تنها میدانستم با من تماس گرفته و قرار ملاقاتی گذاشته تا یکدیگر را در سالن درس ببینیم و من فقط به یک مقام که لباس معمولی و کراوات پوشیده بود و نه یونیفرم نظامی بله قربان میگفتم. او با چهره خندان گفت فقط $15 در ماه. $15. از کجا این پول را بیاورم؟ می‌دانید که دانشجوی تمام وقت آکادمی هستم. به خاطر داشته باشید که $15 برای یک دانشجو در سال 1965 پول زیادی بود. محکم باش. آکادمی به شما نظم را می‌آموزد. با این نظم و انضباط و کنار گذاشتن کمی پول در هر ماه به زودی میتوانی اندوخته قابل ملاحظه‌ای داشته باشی. به یاد داشته باش همیشه باید سرمایه گذاری بلند مدت انجام دهی. علی‌رغم این که با هر آنچه می گفت موافقت می کردم، ولی از تأکید زیاد او روی کلمه همیشه تعجب کرده بودم. به دلایل این کلمه و لحن او در تلفظ آن مرا کمی مضطرب می کرد. زمان با ارزش بود و من باید به مطالعه درس‌هایم برمیگشتم. در نتیجه به راحتی با هر آنچه او گفته بود موافقت کردم. بعد از انتخاب شرکت سهام متقابل که او معرفی کرده بود سرمایه گذاری را شروع کردم. توافقی را مبنی بر ارسال ماهیانه یک چک برای خرید سهام بیشتر امضا کردم. وقتی قرارداد امضا شد به سرعت به کلاس درس برگشتم و برنامه سرمایه گذاری را فراموش کردم. توافق از نوامبر همان سال شروع شد و من اولین چک را فرستادم. تعطیلات کریسمس. 6 ماه اول آکادمی خیلی سخت بود. بعضی روزها سخت‌ترین روزهای زندگیم بودند. داشتم خودم را با اولین دوری از خانه و تجربه زندگی در نیویورک وفق می‌دادم. سرم تراشیده شده بود. حجم درس‌ها خیلی زیاد بود و بدتر از همه این که ما دانشجویان سال اولی اجازه بیرون رفتن از محوطه آکادمی را نداشتیم مگر روز شوک‌گذاری یا تعطیلات کریسمس. همانطور که باد سرد زمستانی از لانگ آیلند می‌گذشت، من روزهای باقی مانده تا کریسمس را می‌شمردم. پول کافی برای خرید بلیت تخفیفدار افراد نظامی برای رفتن به خانه را داشتم. در نهایت به هوای گرم هوایی برگشتم. اولین کاری که کردم به دیدن همکلاسی سابقم رفتم و برای 1 روز تمام موج سواری کردم. داشتن این تعطیلات و برگشتن به دوران کودکی خیلی خوب بود. اگرچه دوستانم به سر بیموی من میخندیدند، دوباره آفتاب سوخته و برنزه شده بودم. بعد از گذشت چند روز اول تعطیلات، وقتی من و مایک در حال موج سواری بودیم، او گفت پدر پولدار میخواهد من را ملاقات کند. پس از شوخی‌های معمولی تصادفاً به پدر پولدار گفتم اولین سرمایه گذاری را انجام دادم. یک سرمایه گذاری در بازار سهام متقابل.
فقط یادآوری کردم که این سرمایه گذاری زود گذر است. برای من بحث راجع به سرمایه گذاری در سهام متقابل یک صحبت بیهوده بود، ولی برای پدر پولدار چیزی بیشتر از یک صحبت بیهوده لازم بود. او پرسید تو چه کردی؟ در سهام متقابل سرمایه گذاری کردم. او از من نپرسید در کدام سهام سرمایه گذاری کردم، فقط پرسید چرا. من هم به جای پاسخ دادن با من کردن کلمات به دنبال یک دلیل عقلانی می گشتم. و از چه کسی این سهام را خریدی؟ آیا او را می شناسی؟ من هم مدعیانه و با حالت تدافعی جواب دادم خب بله، او فارغ التحصیل آکادمی در کلاس 58 است. اجازه دارد تا به محوطه آکادمی بیاید و به دانشجویان سال دومی سهام بفروشد. پدر پولدار با پوزخند از من پرسید و چگونه تو را پیدا کرد؟ نمیدانم. حدس میزنم آکادمی من را به او معرفی کرده است. پدر پولدار دوباره پوزخند زد. بدون صحبت به صندلی‌اش برگشت، پاهایش را دراز کرد، دستهایش را زیر چانه‌اش گذاشت و به دنبال کلماتی برای گفتن بود. در نهایت سکوت را شکستم و پرسیدم کار اشتباهی کردم؟ سکوت 10 ثانیه دیگر هم برقرار بود تا اینکه پدر پولدار گفت نه، به خاطر شروع به سرمایه گذاری تو را ستایش می کنم. خیلی از آدم ها آنقدر صبر می کنند تا دیر شود و یا هرگز برای آیندهشان سرمایه گذاری نمی کنند. خیلی از مردم تمام چیزهایی که به دست آوردند را خرج می کنند و انتظار دارند شرکتی که در آن کار می کنند یا دولت از آنها وقتی روزهای کارشان تمام شد حمایت کند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.